درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 8مین قسمت از مجموعه تازه‌ای که هست، شاهنامه با هومر آبرامیان، داستان سیاوش 8مین قسمتش هست. در کل میشه 52مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان. میریم پیش پدر عمر تا ادامه داستان شاهنامه رو از زبان ایشون بشنویم، ادامه داستان سیاوش رو. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر دختران و پسران خوب ایران بوم، زنان و مردان جوانی که دل در گرو مهر ایران دارند، به گرفتار دام آخوندهای ایران ویرانگر و پشتیبانان ایران سوز آنها مانند آمریکا و انگلیس و فرانسه و دیگر پتیارگان جهان نمی شود. با درود و آفرین بر پدران و مادرانی که در خلالوش اسلامی 57 روان خود را به اهریمنی به نام خمینی نفروختند و به دست خود آتش به خرمن هستی خود نزدند و اگر هم دچار چنین لغزشی بزرگ شدند، از راه رفته بازگشتند و دوست از دشمن باز شناختند. و با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و همیهنان بسیار ارجمندی که این رشته گفتارها را همه هفته با ما پی می‌گیرید. و با درود و آفرین و سپاس بیکران از کارگزاران تلویزیون گردآفرید که در بخش و پخش و بازپخش این برنامه‌ها از هیچ کوششی دریغ نمی‌ورزند. در نشست پیشین داستان سیاوش را تا به آنجا پی گرفتیم که کاووس با بیزاری از زشتکاری‌های سودابه فرمان داد او را بردار کشد، ولی سیاوش با آگاهی از اینکه کاووس نمی‌تواند از مهر سودابه دل کند، همی گفت با دل که بر دست شاه، گریدون که سودابه گردد تباه، به فرجام کار او پشیمان شود، ز من بیند این غم چو پیچان شود. سیاوش چنین گفت با شهریار که دل را بدین کار رنجه مدار، به من بخش سودابه را زین گناه، پذیرت مگر پند و آید به راه. و دیدیم که کیکاووس بیدرنگ درخواست سیاوش را پذیرفت و سودابه را بخشید. اکنون میپردازیم به دنباله داستان. سیاوش ببوسید تخت پدر، از آن تخت برخاست و آمد به در، بیاورد سودابه را باز جای، به فرمان شه بردشان در سرای. خودش رفت سیاوش را سودابه را آورد و به فرمان شاه او را به شبستان باز کرد. شبستان همه پیش سودابه باز دویدند و بردند او را دماز. زنان و پیشکاران شبستان که نگران سرنوشت سودابه بودند، شادان به پیشباز او شتافتند و به نیایشش پرداختند و او را مانند همیشه گرامی داشتند. بر این گونه بگذشت یک روزگار، بر او گرمتر شد دل شهریار. چنان شد دلش باز در مهر اوی، که دیده نبرداشت از چهر اوی. سیاوش همانند همه دیگر پاکان جهان به ناروا پنداشته است که با آن کردار جوانمردانه تژیهای سودابه را راست کرده و او را به گزینش راه راست برانگیخته است. اندوهمندانه باید گفت که در اینجا سیاوش دچار همان لغزش بزرگی است که بسیاری از بزرگان جهان در راه پالایش مردمان از بدی دچار گشتند و نتوانستند آماج پاک و ستودی خود را به جامعه کردار درآورند. آمرزش و دلسوزی نابخردانه و چشم پوشی از گناهانی که از سر دانستگی و به خواست کسان از ایشان سرزده خود لغزشی است بسیار بزرگ و برخوردار از پیایندهای بسیار بدهنجار. اگر گناهکار کیفر تباهگری های خود را به هنگام نبیند، در گرایش به بدی و گسترش آن گستاختر می شود. در چنین راستا است که سودابه با آنکه پیروزی نیکی در آزمایش آتش را به چشم دیده، از راه زشتی که به دلخواست خود برگزیده است
گامی واپس نمی‌نشیند. رفتار او چنان است که کاووس نیز در می‌یابد که دشمنی سودابه با سیاوش را پایانی نیست. سودابه شبانه روز در کار نیرنگ و افسونگری است تا میان پدر و پسر جدایی بیندازد. هرگاه که کنار کاووس می‌آرامد و به نوازشش می‌پردازد، زبان تند و تیز و بدخواهش از بدگویی سیاوش باز نمی‌ماند. دیگر باره با شهریار جهان همی جادویی ساخت اندر نهان. بدان تا شود با سیاوش بد، بدانسان که از گوهر بد سزد. سودابه بدگوهر است، دیوخو و دیو سرشت است. نماد مادینه سیدعلی خامنه‌ای و دیگر ملایان پوسیده مغز گندیده دهان است. در داستان آفرینش ایرانی کردار جهی دختر اهریمن را با هم دیده بودیم. بد نیست یک بار دیگر این فراز را نگاهی بیندازیم. اهریمن هنگامی که از کار افتادگی خیش و همه دیوان را از مرد پرهیزکار بدید، یعنی از کیومرث، سست شد و 3000 سال به سستی فرو افتاد. در آن سستی دیوان کماله یعنی دیوان بزرگ از جنس امامان جمعه و جنایت، جدا جدا گفتند برخیز ای پدر ما، زیرا ما در گیتی آن گونه کارزار کنیم که هرمزد و امشاسپندان را از آن تنگی و بدی رسد. ایشان جدا جدا بدکرداری خیش را به گستردگی برشمردند. آن اهریمن تبهکار آرام نیافت و به سبب بیم از مرد پرهیزکار یعنی گیومرث یا کیومرث از آن سستی برنخاست، تا آنکه جهی تبهکار دختر اهریمن از جنس انسیه خسعلی و حجاببانان زشتروی و زشتخویی که دیدن پیکرهای کژ و کوژشان زندگی را بر کام بیننده تلخ می کند، در پایان 3000 سال آمد و گفت برخیز ای پدر ما، زیرا من دختر اهریمن انسیه خسعلی و این حجاببانان پاتی کماندوها زیرا من در کارزار چندان درد بر مرد پرهیزکار و گاو ورزا هلم که به سبب کردار من زندگی نباید. فره ایشان را بدزدم، آب را بیازارم، زمین را بیازارم، آتش را بیازارم، گیاه را بیازارم، همه آفرینش هرمزد آفریده را بیازارم. او آنچنان بدکرداری خیش را به گستردگی برشمرد که اهریمن آرامش یافت، از آن سستی برجست، سر جهی را ببوسید. همیهنانم این که من سودابه را همسرشت و هم تخمه سیدعلی خامنه‌ای و دیوان کماله را هم جنس امامان جمعه و جنایت و سران انقلاب ننگین دامن اسلامی که مایه شرم آدمیگری هستند و جهی تبهکار را نماد خمینی که مایه شرم دردناک همه آزادگان جهان است می‌دانم، به هیچ روی گزافه نمی‌کنم. شما از خود بپرسید و به من بگویید چه کسی به جز جمهوری ننگین دامن آخوندی آبهای ایران را آزار رساند؟ اگر جهی نگفت آب را بیازارم، چه کسی آبهای ایران را آزار رساند و همچنان آزار میرساند؟ چه کسی به جز نمایندگان الله بر روی زمین دریاچه ها و رودها و تالاب ها و چشمه ها و آبشارهای زیبا و آبهای زیرزمین ایران را خشکاند و میخشکاند؟ چه کسی به جز این بوزینگان گندیده مغز پوسیده استخوان زمینی فرونشست زمین در کران تا کران ایران شهر را
فراهم ساخت. چه کسی بجز این بیشرمترین و ننگین دامنترین نامردمان در کارنامه جهان که خود را سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی مینامند، آتش افروزان زندگی را در سرزمینی که روزی روزگاری شب چراغ روزگاران بود آزار میرساند؟ چه کسی بجز این دیوزادگان اهرمنخو که جامعه پیامبر بر تن و عمامه سیاه به سیاهی اندیشه های تباه خود به سر دارند، دار و درخت و جنگل و گل و گیاه ایران را آزار رساندند و ها آزار میرساند؟ کدامین کس بجز این خوکهای پلیدتر از هر پلیدی، این آخوندهای زن ستیز، شادی ستیز، زندگی ستیز و آزار دهندگان جان، دستگاه ترور و آدم کشی در کران تا کران جهان گسترانیده است. کشتار بیشرمانه سال 67 را چه کسانی بجز این نمایندگان گزینه سرشت الله بر روی زمین سازماندهی کردند؟ اللهشان تبهکار است، خودشان هم تبهکارند مانند اللهشان. کشتارهای بیشرمانه بر بام مدرسه علوی به فرمان کدامین دسته از دیوان انجام گرفتند؟ آزادگانی مانند شاپور بختیار، کوروش آریامنش، ارتشبد غلامعلی اویسی، شهریار شفیق، فریدون فرخزاد، عبدالرحمن قاسملو، عبدالرحمن برومند، بیژن فاضلی، پسر بیگناه جاویدنام رضا فاضلی، علی اکبر طباطبایی، سخنگوی سفارت ایران در آمریکا در روزگار آریامهری، ارسلان رضایی، یکی از مدیران کانالهای نقد اسلام در ترکیه و صدها آزادی دیگر را در جای جای جهان چه کسانی بجز این پلیدترین به خاک و خون کشیدند؟ قتل‌های زنجیره‌ای را کدامین گروه از دیوزادگان اهرمنخو بجز همین سیدهایی که اولاد راستین پیغمبر خونریز و جانستان اسلامند سازماندهی کردند و به فرجام رساندند؟ ندا آقا سلطان را چه کسی کشت؟ دانشجویان بیگناه ایرانی را چه کسی به نام یا زهرا از بام‌های ساختمان‌های دانشگاه به زیر افکند؟ در خیزش مردم در سالهای 68 و 88 به جنبش زن، زندگی، آزادی، به جز این دیوزادگان زشت چهره، زشت آیین، کدامین کسان مردم ایران را به خاک و خون کشیدند؟ نوید افکاری و مجید رضا رهنورد و هزاران جوان بیگناه ایرانی را چه کسی بر بالای دار فرستاد؟ صدها میلیارد دلار دارایی مردم بیگناه ایران را کدامین گروه از دزدان و راهزنان فرومایه بجز این فرزندان پدر ناشناخته، این پسمانده های قتیبه ابن مسلم و حجاج ابن یوسف و دیگر راهزنان خونریز مسلمان چاپیدند و بردند و جهان شاد و روشن ما را به سیاهی اندیشه ها و گفتار و کردار ننگین خود آلودند؟ چه کسانی در خاک فرهنگ خیز خانه های شرماور به نام سیغه خانه برپا کردند؟ چه کسانی زنان و دختران ایرانی را در سرزمین های پیرامون دریای پارس به روسپیگری فروختند؟ چه کسانی اخلاق و منش ایرانی را آنچنان تباه کردند که برای به دست آوردن یک پیاله خوراک مردم ایران از سر و کول هم بالا می روند؟ چه کسانی زنان و مردان و کودکان ایرانی را به کار زباله‌گردی واگذار؟ با نگاه به این داستان‌های شاهنامه روزگار امروز خود را ژرف‌تر می‌توانیم دریابیم. سودابه هنوز زنده است. سودابه امروز در بیت رهبری است. سودابه امروز سید علی خامنه‌ای نام دارد. اینها همچنان که خود فردوسی بزرگ فرمود تو این را دروغ و فسانه مخوان، به یکسان روش زمانه مدان. داستان ها برای سرگرمی ما نیست، اینها
داستان زندگی ماست. گفتیم که سودابه از تخمه همین سیدعلی خامنه‌ای است. لغزش بزرگ سیاوش این بود که گمان برد با بخشیدن او و درخواست بخشش از شهریار ایران خواهد توانست او را به راه راست راهنمون کرد. امروز هم می‌بینیم که بسیاری از کنشگران سیاسی سخن از بخشش سران سپاه به میان می‌کشند. همیهنان هم دریغ و دردا که آخوند و آخوندزاده را نمیتوان به گزینش راه راست برانگیخت. آنکه روان خود را به اهریمن فروخته است نمیتواند جنس فروخته شده را به آسانی پس بگیرد. در این بازار جنس فروخته شده پس گرفته نمی شود. اینها روانشان را به اهریمن فروخته اند. راه بازگشتی برای آنها نیست. سیاوش هم دچار این لغزش شد. به جایی که کاری چنین افتاد خرد باید و دانش و رای و داد. این سخن فردوسی است. به جایی که کاری چنین افتاد خرد باید و دانش و رای و داد. چنان چون بود مردم ترسکار براید به کام دل مرد کار. به جایی که زهر آگند روزگار از اون نوش خیره مکن خواستار. تو با آفرینش بسنده نیی مشو تیز چون پرورنده نیی. چون این است کردار گردان سپیر نخواهد گشادن همی بر تو چیر. در گیرودار فریبکاری های سودابه و ساده دلی های سیاوش به خرد باختگی های کاووس افراسیاب پادشاه دیوخوی توران خیره سرانه به ایران لشکر می‌کشد. به مهر اندرون بود شاه جهان که بشنید گفتار کاراگهان. که افراسیاب آمد و 100,000 گزیده ز ترکان نبرده سوار. نبرده سوار یعنی سواران رزمجوی، جنگاور، ستیزنده. بیاورد از این سوی هامون نشست. ز خشم آوریده است گردون پست. دل شاه کاووس از آن تنگ شد که از بزم جایش سوی جنگ شد. کاووس نگران این نیست که دشمن به نیابوم او یورش آورده و چه بسا بسیاری از شهرها و روستاهای ایران را به خاک و خون کشیده است. دلتنگ این است که باید از آغوش سودابه دور شود و برابر آیین آن روزگار پیشاپیش سپاه به میدان جنگ درآید. یکی انجمن کرد ز ایرانیان کسی را که بود نیکخواه کیان. بدیشان چنین گفت کافراسیاب ز باد و ز آتش ز خاک و ز آب همانا که ایزد نکردش سرشت. مگر خود سپهرش دگرگونه کشت. افراسیاب از جنس آدمیزاد نیست، از جنس دیگری است که چندان به سوگند پیمان کند زبان را به خوبی گروگان کند. میخواهد بگوید که افراسیاب از جنس ما مردم نیست، سرشت آدمیگری ندارد، به راستی و پیمانداری بیگانه است. هرگاه دچار تنگی و سستی شود چرب زبانی میکند و آشتی میپذیرد. درست مانند سیدعلی خامنه‌ای کرنش قهرمانانه میکند، ولی همین که دستش از زیر سنگ برون شد به آسانی پیمان میشکند به کردار اهریمنی پیش میگیرد. چو گرد آورد مردم کینه جوی بتابد ز پیمان و سوگند روی. جز از من نشاید ورا کینه خواه کنم روز روشن به دوبر سیاه. مگر گم کنم نام او در جهان وگرنه
چو تیر از کمان ناگهان سپه سازد و رزم ایران کند، بسی زین برا بوم ویران کند. یکی از موبدان که سرشت کیکاووس را بهتر از دیگران میشناسد و شکست‌های پیاپی او را در مازندران و هاماوران به یاد دارد، در پاسخ کیکاووس میگوید: شاها، شایسته نیست که در این هنگام پادشاه خود به نبرد با افراسیاب برخیزد. بهتر آن است که سپاه را به سپهسالاری یکی از پهلوانان کارآزموده به جنگ با افراسیاب بفرستد. بدو گفت موبد: چه باید سپاه؟ چو خود رفت باید به آوردگاه. چرا خواسته داد باید به باد؟ در گنج چندین چه باید گشاد؟ دو بار این سر نامورگاه خویش، سپردی به تیزی و بدخواه خویش. نامورگاه خویش یعنی تخت پادشاهی خود را به بدخواهان سپرد. به سخن دیگر، آنچه تا کنون کرده ای تو را بس است. هر بار که پیش گذاشتی، چه در مازندران و چه در هاماوران، جز شکست و بدنامی میوه ای نیاوردی. اگر رستم به فریاد تو نمیرسید، دانستی نیست که سرنوشت این مرز و بوم و این مردم بیگناه به کدامین تنگناهای روزگار کشیده میشد. کنون پهلوانی نگه کن گزین، سزاوار جنگ و سزاوار کین. خودت نرو، یکی از پهلوانان را برگزین. چون این داد پاسخ بدیشان که من نبینم کسی را بدین انجمن، که دارد پی و تاب افراسیاب، مرا رفت باید چو کشتی برآب. هنوز نابخردانه خود را برتر از دیگر لشکران و رزماوران ایران می‌داند و میگوید: در میان این رزماوران ایرانی کسی جز خودم را نمی‌بینم که تاب پایداری در برابر افراسیاب را داشته باشد. خودش خوب می‌داند که یاوه میگوید، ولی می‌خواهد خود را برتر از دیگر رزماوران ایرانی نشان دهد. شما بازگردید تا من کنون، بپیچم یکی دل بر این رهنمون. سیاوش بازتاب بدگویی‌های سودابه را به روشنی در رفتار پدر دیده است. از این روی برای گریز از این جهنم سودابه ساخته پا پیش می‌گذارد و از پدر می‌خواهد که این خویشکاری را به او بسپارد. سیاوش از آن دل پراندیشه کرد، روان را ز اندیشه چون بیشه کرد. به دل گفت: من سازم این رزمگاه، به خوبی بگویم بخواهم ز شاه. با خود میگوید: اکنون بهترین زمان است من برای گریز از این جهنم سودابه ساخته، برای گریز از این دربار پادشاهی، خودم داوخواهانه من بروم سپهسالاری را به دست بگیرم و بروم به نبرد با افراسیاب. مگر کم رهایی دهد دادگر، ز سودابه و گفتگوی و پدر. بروم به میدان جنگ، مگر بیاسایم از این همه بدگویی های سودابه و از کردار پدر. و دیگر از این کار نام آورم. در این نبرد نامی برای خود بسازم، چون این لشکری را به دام آورم. این را با خود میاندیشد، سپس میگوید: بشد با کمر پیش کاووس شاه. یعنی کمر پادشاهی بست. این کمر بستن نشان خواست و آهنگ انجام کاری است. کمر بست و رفت به پیشگاه پدر، پیشگاه پادشاه. بشد با کمر پیش کاووس شاه، بدو گفت: من دارم این پایگاه. آقا من میخواهم برم که با شاه توران بجویم نبرد، سر سروران اندر آرم به گرد. هنوز بسیار جوان است سیاوش، هنوز کار نازموده است.
هیچ آزمون جنگ ندارد، به هیچ روی فرازنده چنین کاری نیست. چون این بود رای جهان آفرین، که او جان سپارد به توران زمین. برای و به اندیشه نابکار، کجا باز گردد بد روزگار. اندیشه نابکار یعنی اندیشه ناسودمند، اندیشه بکار نیامدنی. این سخن یک بار دیگر نگاه فردوسی به چرخ و زمانه و کردار فلک را به ما نشان می‌دهد. رای جهان آفرین بر این بود که این برجسته ترین پهلوان ایرانی نه در ایران بلکه در توران جان سپارد. پس با خواست خویش به سوی کشتارگاه می رود تا خواست سرنوشت را به فرجام رساند، تنها برای اینکه از دام پتیارگی های سودابه و دبنگی های پدر بگریزد. ولی همین که می رود به پدر می گوید که پروانه بدهید من سپهسالاری این ارتش را داشته باشم، بدین کار هم داستان شد پدر، بدین کار هم داستان شد پدر، به همین آسانی که بندد بر این کین سیاوش کمر. از او شادمان گشت و بنواختش، به نوی یکی پایگه ساختش. کیکاووس به آسانی پیشنهاد پسر رو میپذیرد. 3 انگیزه در پساپشت این پذیرش میتوان یافت. نخست اینکه به جای رفتن به میدان رزم و گوش به چکاچک شمشیرها سپردن و تن به سختی های مرگ و زندگی در میدان نبرد داشتن، از آغوش سودابه بهره خواهد کرد. دوم اینکه اگر سیاوش در این جنگ بر افراسیاب چیره گردد، مایه سربلندی و نازش او خواهد شد. ولی اگر در این میدان به دست افراسیاب کشته شود، هماورد عشقی خود را از میدان به در کرده و در برابر سودابه بی هماورد میماند. این نکته را نیز از یاد نبریم که سیاوش جوان است و جویای نام. اگر سپاهیان افراسیاب را در هم بکوبد و بر آنها چیره گردد، نامی در میان نامهای بزرگ برای خود دست و پا خواهد کرد، یک نام درخشان. تا بدین هنگام زمینه ای برای نمایش دلیری و زوراوری و هنر سپاه کشی که از رستم آموخته است پیدا نکرده است. این انگیزه را نیرومندتر از انگیزه گریز از دربار پدر میتوان برشمرد. گردان و اسپهبدان و پهلوانان دربار کاووس تا این زمان در او تنها به چشم جوانی خوب چهر و بالا بلند و نیکسرشت و پاکیزه خوی نگاه کردند. جوانی که بازیچه هوس دیوخویانی سودابه گشته است. جوانی ستم کشیده و سرخورده از مهر پدر و تختگاه او. شک نیست که آن گذشتن دلیرانه از میان 2 کوه آتش را نیز بخردان ایران در شمار دادگری اهورامزدا خواهند گذاشت، نه در شمار دلیری و جوانمردی سیاوش. خدا چنین خواست، به همین سادگی. پس ناگزیر باید خودی نشان دهد. میبایست این راستی را به بزرگان ایران بباوراند که رنج رستم در بالش و پرورش او برباد نرفته است. پس رزم با بزرگترین دشمن ایران بوم که افراسیاب تورانی است، میدان را برای چنین نمایشی فراراه او گذاشته است و کاووس با آگاهی از رای سیاوش سر از پای نمی‌شناسد تا میدان رزم را به فرزند سپارد و خود با آغوش سودابه باز کرد. بدو گفت گنج و گوهر پیش توست. پذیرفت، به آسانی پذیرفت و بسیار خوب. تو فرماندهی سپاه بگیر و گنج و گوهر همه از آن تو. تو گویی سپه سر به سر خویش توست، ز گفتار و کردار و از آفرین که خوانند بر تو ز ایران زمین. کاووس اگرچه کمترین بهره از خرد ندارد،
ولی آزمون بسنده در میدان جنگ دارد. همین آزمون های پیشین نشانش میدهند که سیاوش جوان و جنگ نازموده یک تنه و بی رایزن و بی راهنما مرد میدان افراسیاب نیست. آن رایزن خردمند و راهنمای جنگ آزموده چه کسی است؟ این درست است که کاووس مردان سپهکش مانند گیو و طوس را در کنار خود دارد، ولی هیچ کدام از اینها را برازنده چنین رسمی با افراسیاب نمی‌داند. از زمان رویداد تلخ مرگ سهراب، کاووس همواره نگران واکنش رستم است که در سیستان بسی دور از تختگاه با خاندانی بزرگ و سپاهی برگزیده و دلیر میتواند برای کاووس دشمنی بزرگ باشد. اگر رستم آهنگ او کند و آسانی میتواند کاووس را از تخت بردارد و کسی دیگری را که شایسته شهریاری ایران بداند بر تخت شهریاری ایران بنشاند. پس خردمندانه تر این است که او را از جایگاهش دور بدارد، یعنی از سیستان. یک نگرانی موریانوار روانش را می جود که گذشت زمان و دور ماندن از تختگاه شاهی و دلزدگی از شکار و بزم رستم را به اندیشه کینخواهی از خون سهراب برخواهد انگیخت. مگر نه اینکه او نوشدارو به رستم نداد تا دردان پسر را از چنگال مرگ رهایی بخشد. دوستانی که با شاهنامه آشنایی دارند بیگمان داستان رستم و سهراب را خواندند. در اینجا میبینیم که هنوز کیکاووس نگران آن نوشدارویی است که نداد رستم هنگامی که هماورد پرزور خود را میشناسد که فرزند خود اوست سهراب، که این گونه آغشته به خون در آغوش او در کار جان سپردن است. یک بار دیگر این را یادآوری کنیم، بد نیست برای کسانی که این داستان را خواندند، چون اینجا دوباره پیوند این دو داستان با هم بسیار بسیار تنگاتنگ است. به گودرز گفت رستم، به گودرز گفت آن زمان پهلوان که ای گرد با نام و روشن روان، پیامی ز من سوی کاووس بر، بگویش که ما را چه آمد به سر. به دشنه جگرگاه پور دلیر، دریدم که رستم مماناد دیر. گرت هیچ یاد است کردار من، یکی رنجه کن دل به تیمار من. از آن نوشدارو که در گنج توست، که جا خستگان را کند تندرست. خستگان یعنی زخم برداشتگان، زخمی شدگان. نوشدارو این نزد تو هست که بر هر زخمی که بزنی بهبود خواهد شد، بهبودی خواهد یافت. به نزدیک من با یکی جام می، سزد گر فرستی همکنون ز پی. مگر کو به تخت تو بهتر شود، مگر کو به بخت تو بهتر شود. یعنی زخمی که من زدم بر پیکر پسرم سهراب، مگر کو به بخت تو بهتر شود، چون من پیش تخت تو کهتر شود. بیامد سپهبد به کردار باد، به کاووس یکسر پیامش بداد. بدو گفت کاووس که از پیلتن، کرا پیشتر آب نزدیک من. آب را گفته بودم که در اینجا ارجمندی و والایی و آبروست. گوید چه کسی بیش از رستم نزد من ارجمند و والاست. نخواهم که او را بد آید بروی، که هستش بسی نزد من آبروی. ولی چون اگر داروی نوش من، دهم زنده ماند یل پیلتن. نوشدارویی که من دارم اگر به رستم دهم، سهراب زنده خواهد ماند. کند پشت رستم به نیروترا، هلاک آورد بیگمانی مرا. به نیروترا یعنی نیروی رستم فزونی خواهد گرفت. اگر من این نوشدارو بدهم و سهراب زنده بماند، رستم نیروی بیشتری خواهد گرفت و بیگمان در نابود کردن من خواهد کوشید. شنیدی که او گفت کاووس کیست؟ هنگامی که خشم گرفت کاووس بر رستم گفت کاووس کیست؟ گر او شهریار است پس طوس کیست؟
من بهانه میدم به این مردک که میگوید این تاج پادشاهی تو اگر بر سر یک گوسفند می بود بهتر از این که بر سر تو باشد. همان نیست سهراب برگشت بخت که سوگند خوردی به تاج و به تخت. بدین نیزه ات گفت بیجان کنم. از آن سو سهراب هم سوگند خورد که من با این نیزه تو را خواهم کشت. که کاووس رو سرت بر سر دار پیچان کنم. کجا گنجدن در جهان فراخ بدان فر و برز و بدان یار و شاخ. کجا باشد او پیش تختم به پای. او هرگز اگر زنده هم بماند پیشکار من نخواهد شد، پیش تخت من برپا نخواهد ایستاد. کجا راند او زیر فر و همای. به دشنام چندی مرا برشمرد. چند روزه به من دشنام گفت. به پیش سپه آبرویم ببرد. سهراب را میگوید چو فرزند او زنده ماند مرا یکی خاک باشد به دست اندرا. سخنهای سهراب نشنیده ای؟ نه مرد بزرگ جهان دیده ای؟ که از ایرانیان سر ببرم هزار. این سخن گفت که از ایرانیان سر ببرم هزار. کنم زنده کاووس کی را بدار. اگر ماند او زنده اندر جهان بپیچند از وی کهان و مهان. کسی دشمن خویشتن پرورد به گیتی درون نام بد گسترد. من هرگز این کار نمی کنم که نوشدارو بدهم که سهراب زنده بماند. چو بشنید گودرز برگشت زود برای رستم آمد به کردار دود. بدو گفت خوی بد شهریار درختی است تلخ و همیشه به بار. به تندی به گیتی ورا یار نیست. در جهان همتا این ندارد این سیدعلی خامنه‌ای، این کیکاووس. همان رنج کس را خریدار نیست. تو را رفت باید به نزدیک اوی که روشن کنی جان تاریک اوی. خود تو برو شاید به تو بدهد که باز نمیدهد. سرانجام سهراب میمیرد. اگر نوشدارو را به هنگام به رستم میرساند سهراب زنده میماند و این گونه در غم فرزند در هم شکسته نمیشد. چرا اینها را گفتم؟ برای اینکه ترس از رستم همواره جانش را می آزارد. چنین است که اینجا باز دست به دامن رستم می شود تا او را سرگرم نبرد با دشمنان میهن کند تا مبادا در اندیشه کین پسر بیفته. نگران است، همواره نگران رستم است. پس در اینجا میخواهم بگویم اگر میرود به سراغ رستم که تو بیا در پایگاه رایزن همراه با سیاوش برو، برای این نیست که سیاوش را در پناه رستم بدارد، برای این است که رستم را از سیستان دور کند. گو پیلتن را برای خویش خواند بسی داستانهای نیکو براند. چرب زبانی آغاز کرد. بدو گفت همزور تو پیل نیست چو گرد پی رخش تو نیل نیست. ز گیتی هنرمند و خاموش تویی که پروردگار سیاووش تویی. هنرمند و خاموش یعنی پرتوان و فروتن، دور از هر گونه خودنمایی و فضول خواهی. چو آهن ببندد به کان در گوهر گشاده شود چون تو بستی کمر. آهن بستن در کان یعنی سخت شدن. میگوید همین که تو کمر رزم ببندی آهن سخت شده در کان از هم گسیخته می شود. این گونه زبان بازی ها و گزافه گویی ها و چاپلوسی ها برای به دست آوردن دل رستم است. کاووس به خوبی دریافته است که رستم آن رستم همرزم دیو سپید نیست. رستمی که آن دانایی بازیافته از سیمرغ که سودابه آن را جادوی زال نام داده در سوی سهراب به اندازه زیادی از دست داده است و توان شگفت‌انگیز او از مرگ فرزند آسیبی کلان پذیرفته است. شاید از این روز که او را خاموش می‌بوده، مردی که
در پی کشتن فرزند به دست خود، بدونی که جهان در چشمش یکسان است و انگیزه چرب زبانی کاووس هرگز بر او پنهان نیست. تنها با یک سخن کاووس که چون تیری راست بر آماج می نشیند به جوش می آید. آن سخن این است که کاووس می گوید پرورنده سیاوش تویی. سیاوش پرورش یافته در آغوش تو و آموخته از بزمسازی و رزماوری های توست. اکنون این پرورش یافته در دبستان تو خواهان رزم با افراسیاب است. با او برو، روی از او برمتو. با همین سخن رستم برانگیخته می شود. همه چرب زبانی های دیگر که کاووس در پیشگاه رستم چیزی بهانه. سیاوش بیامد کمر برمیان، سخن گفت با من چو شیر ژیان. چه گویی در این کار نیکو ببین، سیاوش خواهد همی جست کین. بخواهد همی جنگ افراسیاب، تو با او برو، روی از او برمتو. چو بیدار باشی تو خواب آیدم، چو آرام گیری شتاب آیدم. یعنی هنگامی که تو کارها را زیر نگر داری، من در آرامش ژرف میخوابم. ولی هنگامی که تو نیستی و کارها را سرپرستی نمی کنی، خواب از چشمان من میگریزد. جهان آسوده از تیر و شمشیر توست، سر ماه بر چرخ در زیر توست. رستم در برابر این همه چرب زبانی کاووس تنها به این سخن کوتاه بسنده می کند که سیاوش چو چشم و روان من است، سر تاج او آسمان من است. همین. نمیگوید اطاعت میکنم، نمیگوید چنین و چنین، میگوید سیاوش همه هستی من. یک بار دیگر ببینید چه زیباست. سیاوش چو چشم و روان من است، سر تاج او آسمان من است. چو بشنید از او آفرین کرد و گفت، که با جان پاکت خرد باد جفت. اکنون زمان بسیجیدن سپاه است. سپاه یا سپاهیان به فرمان سپهدار طوس گرد بیاید. کلید گنجخانه های شاه به سیاوش سپرده می شود. بفرمود کاووس تا بوق و کوس، دمیدند و آمد سپهدار طوس. به درگاه بر انجمن شد سپاه، در گنج و دینار بگشاد شاه. ز شمشیر و گرز و کلاه و کمر، همان خود و جوشن کمان و سپر. به گنجی که بود جامه نابرید، فرستاد نزد سیاوش کلید. که بر خوان و برخاسته کت خدای، تویی ساز کن تا چه آید رای. کلید گنج دربار همه در دستان توست. هر چه میخواهی بردار و هر چه میخواهی ببر. گزین کرد از آن نامداران سوار، دلیران جنگی 10,000. هم از پهلو و پارس، کوچ و بلوچ، زگیلان جنگی و دشت سروچ. پهل نام پیشین خراسان و خاستگاه اشکانیان است که در زبان پارسی باستان و در سنگ‌نوشته‌های هخامنشی به ریخت پرثاو یا پرتهاو به جای مانده. به امروزه پارت میگوییم. و دشت سروچ دشتی است در پیرامون کرمان. سپرور پیاده 12,000 گزین کرد شاه از در کارزار. از در کارزار یعنی برای نبرد. از ایران هر آن کس که گوزاده بود یا گوزاده بود، این واژه به هر دو گویش درست است، یعنی پهلوان، دلیر، بزرگ. از ایران هر آن کس که گوزاده بود، دلیر و خردمند و آزاده بود. به بالا و سال سیاوش بودند. به بالا و سال سیاوش بودند. خردمند و بیدار و خاموش بودند. همه جوانان رزمنده که کم و بیش هم سن و هم بالای سیاوش بودند، یعنی هم بالا یعنی هم قد،
و همسن بودند آمادگی خود را برای نبردی پیروزگر نشان میدهند. خاموش بودند یعنی فروتن بودند، یعنی خودنمایی نمی کردند. آماجشان پدافند از ارزش‌های میهنی بود، نه خودنمایی. ولی چرا جوانان رزمنده را خردمند مینامد؟ میان رزماوری و جنگاوری در میدان نبرد به خردمندی چه پیوندی میتوان در میان باشد؟ پاسخ چنین پرسشی در پایان نبرد دانسته میشد. اگر دشمن خونریزی مانند افراسیاب تورانی بر کشور چیره گردد، بر سر مردم ایران و میهنانم همان خواهد آمد که در پی لشکرکشی آخوندها و کمونیستها به رهبری خمینی گجستگ بر سر مردم ایران آمد. ملت خردمند ملتی است که به رزم با خمینی و خامنه‌ای برمیخیزد، نه ملتی که به دست خود آتش به خرمن هستی خود بیندازد و روزگار خود و فرزندان خود را سیاهتر از قیر بگرداند. این جوانان خردمندند چون میدانند کشته شدن در میدان رزم بسی خوشتر از کشته شدن بر بالای دار، بسی خوشتر از بیکاری و نومیدی در سایه‌سار ننگین حکومتی از جنس حکومت ضحاک و افراسیاب و آخوندهای دیرزاد و اهرمنخوست. از این روز که آنها را خردمند مینامند. میروند تا کشته بشوند ولی بر بالای دار افراسیاب جان نسپارند. ز گردان جنگی و نامآوران چو بهرام و چون زنگی شاوران. بهرام و زنگی شاوران دو تن از پهلوانان جوان در این رزمگاهند. در آینده باز هم این دو پهلوان را خواهیم دید. همان 5 موبد از ایرانیان برافراختند اختر کاویان. این نکته بسیار شایان درنگیدن است. نخست اینکه چرا 5 مرد باید درفش یا اختر کاویان را برافراشتند؟ به باور من برای اینکه این اختر کاویان سنگین‌تر از آن بوده است که یک تن بتواند آن را برافراشد. ولی چرا رزمندگان و سرداران سپاه و دیگر جنگاوران این درفش را در دست نگرفتند؟ چرا موبدان؟ برویم به میدان جنگ. چرا اختر کاویان در دست سرداران سپاه ایران نیست؟ در دست پهلوانان نیست؟ چرا موبدان این را برافراشتند؟ موبدان را بارها گفته بودم که در این روزگار موبدان کاری به کیشبانان آیین زرتشت ندارند، دینکاران نیستند. موبدان همان خردمندان و دانشوران و بینشورانند. ولی پیوند میان این بینشوران و اختر کاویان چیست؟ اختر کاویان ساخته شده از چرمپاری آهنگری کاوه در خیزش ایرانیان در برابر ضحاک. چرمش چرم گاو و گاو نماد ورجاوندی یا تقدس جان است. ایرانیان همواره این درفش را پیشاپیش سپاه می بردند تا رزمندگان ایرانی همواره به یاد داشته باشند که برای پدافند از ارزش‌های میهنی و مردمی به رزمگاه آمدند، نه برای کشتن و خون ریختن و چاپیدن و آزردن جان. چون این درفشی باید که به دست بینشوران آگاه برافراشته شود، نه به دست هر رزمندی ناآگاه از رازوارگی های فرهنگ ایران. از این روز که 5 تن از موبدان، از خردمندان، ریشسپیدان ایرانی این درفش کاویان یا اختر کاویان را پیشاپیش سپاه برمی‌افراشتند. می‌رویم برای نبرد، ولی برای پاسداری از ارزش‌های والای ایرانی. نمی‌رویم تنها برای کشتن و خون ریختن و آتش کشیدن و آزردن جان. بفرمود یک باری بیرون شدند. ز پهلو سوی دشت و هامون شدند. از پهلو یعنی از کنار پادشاه و از دادگاه خیش روانه میدان رزم شدند.
تو گفتی که اندر زمین جای نیست که بر خاک او اسب را پای نیست. شمار سپاهیان و اسواران ایران آنچنان زیاد است که گویی در سراسر زمین جایی نیست که سم اسبان ایرانی بر آن نباشد. این گونه گزافه گویی ها البته هم در شاهنامه، هم در دیگر نامه های ایرانی و هم در دیگر نامه های جهان هست. این گزافه گویی بسیار هم خوش است. سرن در سپهر اختر کاویان، چو ماه درخشنده اندر میان. ز پهلو برون رفت کاووس را، یکی تیز برگشت گرد سپاه. سپاه دید آراسته چون عروس، به پیلان جنگی و آوای کوس. برخی از نسخه ها نوشتند سپه دید آراسته چون خروس. شاید واژه عروس را برازنده مردان جنگی ندانستند، یعنی نسخه نویس برازنده ندانسته است که بنویسد سپاه را برازنده چون عروس، نوشت برازنده چون خروس. ولی نگاه نکرد که سخن از آراستگی در میان است، نه جنگاوری. با این نگاه آراسته چون عروس درست‌تر است، چون عروس همیشه آراسته ترین و زیباترین است. افشین جان گمان میکنم زمان بسنده است، درسته؟ یا بسیار. پس همینجا به پایان ببریم سخن رو که واژه عروس رو هم با الف بنویسید، نه با این. در نشست آینده داستان این رزماوری را با هم پی خواهیم گرفت. بله، سپاسگزارم از مهرتون و از این دانش، از اینکه این مطالب رو انقدر قشنگ برام گفتین. فقط یه مطلبی بود که من به نظر خودم رسید و اون اینه که به هر حال بخشش، حالا مطابق اون آیین مهر و اینا، بخشش چیز بدی نیست. فقط اینکه درسته آدم ها باید مجازات بشن، گناه اشتباه کردن، ولی اینکه دیگه بگیم که این چون این خطا کار بوده دیگه هیچ جایی نداره و کلا مثلا باید جانش ستانده بشه، این رو من یه مقدار فکر میکنم که مطابق آیین، یعنی تفکرات ایرانی نیست. شما چی فکر میکنید؟ ببینید، گوهری کسان، برخی کسان هستند که باید پیش از اینکه آنها رو ببخشیم آنها رو بسازیم. پیش از اینکه شما کسی رو بسازی، اگه او رو ببخشی آسیب بر خودت خواهد زد، نه بر خودت، بر خودش آسیب خواهد زد، بر جهان آسیب خواهد زد، ارزش‌های مردمی رو نابود خواهد کرد. ولی اگر کار بخشش شما به جای اینکه او رو ببخشی در ساختنش بکوشی، فقط این نیست. من نگفتم که حتما باید او رو کشت، من هرگز این رو نگفتم در تمام زندگی، اکنون هم نمیگویم. آنچه من میگویم و گمانم که فردوسی هم میگوید همین است که و فرهنگ ایران میگوید بخششی در کار نیست. چرا؟ اگر کسی دچار لغزشی گشته است، خب این لغزش رو نادیده باید گرفت، باید خیلی با آسانی پذیرفت. همه ما دچار لغزش میشن. ولی کسی بسرشت است، آقا من با این فرمانده سپاه، با این کسی که با لبهای خندان تیر در چشم دختران ایران میزند، این رو با آسانی ببخشم؟ من نمیبخشم، ولی نمیکشمش. اون رو میبرم به میبرم به دبیرستان با آموزشگاه، در زیر نگاه و پرورش جامعه شناسان، آموزگاران، روانشناسان. از این جانور، از این بوزینه بوگندو یک آدم میسازم در قد و بالای سیاوش. من باورمند نیستم، سخن سعدی رو باور نمی کنم. در همین برنامه این رو گفتم که میگوید تربیت نااهل را چون گردگان بر گنبد است. این سخن پذیرفتنی نیست از دیدگاه فرهنگ ایرانی. نه، می شود، هر کسی رو می شود او رو با پرورش، با آموزش از او انسان بهتری ساخت. ولی اینکه بخشیدیم، ببینید سیاوش در اینجا لغزش سیاوش چه بود؟ سیاوش سودابه را بخشید بی آنکه در ساختن سودابه کاری انجام داده باشه. برای ساختن سودابه هیچ نکوشید، تنها بخشید. و این همون مار است، رهایش میکنی دوباره تو رو میگذد. کمان که دیدیم همین کارو کرد و مایه سیاه روزگاری سیاوش رو دوباره همین سودابه پدید آورد. چرا بخشید او رو؟
من نمیگویم میبایست کشته میشد، من میگویم میبایست برابر آیین ایرانی، و تو درست گفتی آیین مهری باید پرورده بشود، باید برود اون 7 دانشپایه رو ببیند، آدم بشود. وگرنه چرا ما باید یک جانور جان آزار را رهایش بکنیم در جامعه؟ این جوانی که گفتم یک نمونه بسیار سادهش که تفنگ میگیرد با چهره خندان، با لب خندان چشم دختر ایرانی را کور میکند، شما اینو میبخشید؟ همین گونه رهایش میکنید؟ اگر بکنید من میگویم اشتباه میکنی، فردا همون تیر در چشمان خودت تو خواهد زد، نباید رهایش کنی. ولی نمیگویم تناب دار بیانداز بگردنش، میگویم او رو پرورشش بده. از این جانور یک انسان والا میتوانی بسازی. درست. فرهنگ ایران بر این باب است. سپاسگزارم، همین رو میخواستم بشنوم ازتون. سپاسگزارم و تا دیداری بعد. بدرود.